علوم غریبه هست که فیزیک یک لغت یونانی است. فیزیک یعنی طبیعت، متا یعنی فراتر یا مابعد. علوم غریبه همونطور که از اسمش پیداست باید علوم عجیب و غریبی باشه. علوم ظاهری که از اسمش مشخصه یعنی دانستنی های متداول. علوم غریبه به 5 قسمت یا شاخه تقسیم می شود: کیمیا، لیمیا، هیمیا، سیمیا و ریمیا، که هر کدام از اینها علمی وسیع هستند و ما در این برنامه جداگانه با آنها میپردازیم. باید ببینیم این علوم چه هستند. برای مثال شاخه کیمیا.